درود بر شما همراهان گرامی و عزیز، به کانال خودتون خوش آمدید. اجاره 1 میلیونی موقوفه 150 هکتاری توسط عروس رئیس سازمان اوقاف که احتمالاً به خاطر تسویه حساب سیاسی منتشر شده فقط یک نمونه از تخلفات اوقافه. فقط خدا میدونه که چه خبره در ستاد فرمان امام، آستان قدس، کمیته امداد، بنیاد مستضعفان و غیره که نه شفافیتی دارن و نه نظارتی بر اونها هست. در همین رابطه سازمان اوقاف بیانیه داده که قرارداد واگذاری موقوفه امینی ها به عروس خاموشی رئیس آن سازمان بدون دخالت او بوده، دقیقاً مثل قالیباف که در جریان سیسمونی گیت بی اطلاع بود. ما مسئولینی داریم که مدعی هستند از احوال و اخبار خانواده خودشون هم اطلاع ندارند. بعد خودشون رو زبان مردم میدونن. و جالبه بدونید که سید مهدی خاموشی رئیس سازمان اوقاف دایی همسر میثم خامنه‌ایه و در پرونده فساد 6.6 میلیارد دلاری شرکت بازرگانی پتروشیمی، با آنکه این شرکت متعلق به عموی رئیس اوقاف بود اما حتی نامش نیز ذکر نشد و به جاش عده‌ای برای انحراف افکار عمومی اسم مرجان آل آقا، یعنی یک پادوی دست چندم مقیم خارج، رو در رسانه‌ها برجسته کردند. این در حالیه که تو ایران هر کی داماد مسئولین میشه انگار داماد دارایی‌های ایران ما شده و باید کل مملکت رو پانچ کنه. عروس مسئولین هم بشه کل ایران میفته پشت قبالش. و جالب اینه که وقتی هم افشا میشه میگن ارتباطی به ما نداره، یکی داده اینا هم گرفتن. چه شریعت مداری وزیر دولت روحانی باشه، چه خاموشی رئیس اوقاف، فقط نمیدونم اون یکی ها چرا به مردم بدبخت و بیچاره دسته بده ندارند و عاشق چشم و ابروی بستگان و وابستگان مسئولین هستن. یعنی واقعا شرم‌آوره که 150 هکتار زمین اوقافی رو با ماهی 1.5 میلیون به خاطر عروس رئیس اوقاف بودن بدن به یکی، یعنی با قیمت 3 کیلو گوشت یا 1/3 اجاره پشت بام برای خواب. بعد فضای مجازی و رسانه ملا و بی بی سی رو به خط کردن که این فساد رو بشورند و بلافاصله هم ماجرای چک برگشتی خواهر علی کریمی رو علم کنن. ماجرای علی آقای کریمی اگر هم راست باشه و پرونده سازی و تخریب به خاطر فعالیت‌های سیاسی هم نباشه، هر چی شده با خواهر خودش بوده. اما جالب اینه برخی اینجا دردشون اومده، ولی همزمان برداشت عروس خاموشی از جیب 85 میلیون ایرانی رو ماستمالی میکنن این دغدغه‌مندان فضای سایبری و جنگاوران جنگ نرم و جنگ ترکیبی و جهادگران خامنه‌ای. و اینکه این آخونده دوزاری که اشتهاشون دیگه سیری ناپذیر نیست و این بار آش رو با جاش میخوان. بشنوید این مناظره رو که باید مثل بید بر خودمون بلرزیم. این حضرات اوقاف مدعی 1/3 کل اراضی ملی ایران هم هستند. ما بخوام زندگی دنیا رو بچرخونم طرح بدم، خب باید کتاب بخرم، باید شهریه که من میدم، من میتونم کتاب بخرم، من میتونم، نمیدونم، مگه میشه تو کامپیوتر کتاب خون؟ مگه میشه نمیدونم تو لپتاپ کتاب خون؟ من چند تا کد راجع به اوقاف میدم خدمتتون آقا جون. به من طلبه میگم تو اینجوری زندگی کن تا چیزایی که برای من وقت شده اون داره میخوره. شما میدونید دوستان 1/3 کل شهر اصفهان وقت تا سادات طلبه است، سادات روحانیه. اگر فقط همین یه موقوفه رو ما اینجا اجرا کنیم هیچ طلبه فقیری نداره. هر فقط همین یه موقوفه. فکر کنید الان اونا رو چیا دارن میخورن؟ همونایی که دارن میگن که طلبه باید بدبستانه کنه. مرحوم حضرت آقای محمدی رئیس سازمان اوقاف من میگفت کل خیابان صفایه وقته، کل خیابان صفایه وقته. الان دارن چقدر میدن؟ آقای محمدی میگفت من که رئیس سازمان شدم اینا ماهی یا سالی 3000 تومان میدادن. گفت من خیلی مدیر قوی بودم که ضرب در 10 کردم، گفتم 30000 تومان بگید. اگر با همین اشتها به سراغ اراضی طبیعی هم برن، در ایران نه از تاک نشان خواهد ماند و نه از تاک نشان. 14 پس از فتنه 57 تازه اشتهاشون باز شده، همچون ماجرای جنگل‌های نهارخوران و آق مشهد و دامنه‌های دماوند و غیره. نقاوه صفایه وقت داره طرف ماهی 30000 تومان میده، واقعا تو میشه؟ و طلبه تو نه تو تو آب و این کاری کن اون این کاری کن. برادر من میخوام امام قوم باشم، من میخوام لشکر داشته باشم بزنم تو دهن آمریکا خرج کنم، بعد به این شهری نمیتونم لشکر بسازم؟
با این وقت من میتونم این کاری بکنم. تئوری رو اصلا از بد جایی داریم شروع میکنیم، از بد جایی داریم شروع میکنیم. من یه سالی اول کاری پرسیدم، گفتم 14 تا معصوم دارم، یک کدومشون فقیر نیست، پول دارن، میلیاردرهای زمانشون هستن. برادر امام صادق علیه السلام داره میره نمیدونم بغداد که خیانت کنه. امام میدونه، شایبای امام هم میدونن، اومدن بهش گفتن برادر دادش، امام مرده، اندازه کل آن چیزی که قرار هارون رشید بهش بده به بهانه خرج سفر بهش میده، میگه شما داری میره. گفتن آقا این اندازه پول برای نفری که داره میگه زیرا به شما رو بزنه. گفت خواستم این رو حق چیز رو براش تمام بکنم، مجسم براش تمام بکنم. چقدر داشته؟ میگه طلاب اصفهان گرسنن، بریم کل خیابان صفاییه رو از دشمنان، منظورش کسبه محل، پس بگیریم. الکی نیست که میگیم تا آخون کفن نشه این وطن وطن نمیشه. خب تو قرار امام صادق باشی تو این جامعه، از کجا نشتن اونا؟ منطق رو غلط داریم میچینیم. سراز آسوها یه حدودی رو برای زندگی طلبگی برای آجا ببین، من قرار امام خون باشم. امام خون باید مثل امام صادق. ببین امام میفرماد ولی فقیه مثل پیغمبره، پیغمبر گدا نیست ولی فقیه نباید پیغمبر این باشه. به من گفتم تو ورثت الانبیایی، نبی گدا نداشتی، منم نباید گدا باشم. نبی دستش باز بوده میداده، چرا من چی از پیغمبر را ارث بردم؟ فقط علم. من میخوام بگم که این تمکن مالی از طلبه گرفته شده با تئوری هایی که داریم در میاریم، مسئله موقوفات رو اصلا اجازه نمیدن. این همه برای ما سخنرانی میکنن که نمیدونم آقا شما طلب اینجوری زندگی کنی، یکی نمیاد مسجد بره بگه آقا من میخوام ایثار کنم برم همین موقوفه اصفهان رو نمیدونم در برم. 10 پاساژ در تهران وقف حوزه های علمی است. فکر میکنید از این 10 پاساژ چند تاشون به حوزه علمی؟ بابا آقا شما، من میگم ما رو بی مهارت تربیت کردن. هتل عباسی وقف حوزه علمیه ولی اساس داره، میدونید اینو؟ هتل عباسی معروفه، هتل عباسی روزی 200 نمیدونم روز نمیدونم چند میلیون درآمد داره. ما ماهی 200 میلیون اون رو دادیم، یه جایی که مثلا هفته 200 میلیون درآمد. من به رئیس حوزه علمیه ولی اساس گفتم که اتفاقا ایشون استاد گروه وقف اون حلقه ما تو شعبه اصفهان هست. میگم حاج آقا جون وقتی که اینجا داری میگی رو زمانی من ازت قبول میکنم که هتل عباسی که وقف تو هست ندی دست آقا که بخوره، ندی دست آقا بخوره. میگه حاج آقا این نگه میدونی یه تیکش بیفته چقدر قیمتشه؟ میگم تو به من برج 200 میلیون تومان بده، وقتی این افتاد از این پولایی که میفته به هم آدم یک الان داره مفت میخوره، میدم میگم بیا بهتر از روز اولش درست کنه. دادی دست اون آدم ده برابر میخونه. وقت ما چون یاد نداریم یکی دیگه داره میخونه. بعد همون میره به یه طلبه از خودمون میده، میگه بیا اینجا تئوری فقر طلبه ها رو اینجا تو کتاب بنویس پولم میده. آدم خیرم معرفیش میکنه. برادر من، ما یه چیزایی رو از این بوق میگن از اون سرش داریم درش میدمیم، از اون سرش داریم میدنیم. طلبه باور کنی، طلبه رو باید مدل اهل بیت تربیت. چرا برای من وقتی مهمون میاد نگران باشم که پول ندارم؟ که یه چیزایی رو باید یه جوری طرح بکنیم. من به نظر من حوزه ما طلبه ها رو اولا کتوله تربیت کرد، با نحوه قرائتی که از دین کرده کتوله. سخت من طلبه رو این بسته که من تا آخر بیام کفایه بخونم، میگه برای فتنمل های کفایه شهریه 2300 هزار تومانی بسته. اگه سختی که داره رو من داره وقتی منو تربیت میکنه، سختی که برای من داره در نظر میگیره امام خون باشه، به من نمیگی 200 هزار تومن، میگی این آدمی که میخواد 40 سال دیگه ولی فقیه جامعه بشه، این الان اینقدر پول بدم که پاکستان بره، هند بره، اون بره دنیا بره، اونجا رو ببینه، عبرت بگیره، درس یاد بگیره. همه علمای ما با فکر کنید به اینا، اول زندگی علمای ما رو میخونیم، میگه استادش رفته نمیدونم نیشابور 10 سال رفته اونجا، رفته نمیدونم تاشکند، اونم پا شده رفته، الان استادش ما بره کربلا میتونی تا کربلا بریم بعد 5 سال اونجا زندگی کنی؟ اما اون عالمی که رفته 10 سال اونجا زندگی کرده سن بچه نداشته، زن و بچه‌شو ول کرده، برای همون خدا ول کرده. پول از کجا بوده که میتونستن هر جا بدن؟ آقا بخاری نمیدونه فرض 300 سفر علمی داشته، شیخ مرحوم کلینی نمیدونه چند تا سفر علمی داشته، همه محدث، هم مرحوم محدث کلینی چند تا سفر علمی داشته؟ چرا ما شما نمیتونیم سفر علمی بریم؟ آیا روایت نماینده مجلسی که قبر پدرش رو به امامزاده تبدیل کرده شنیدید؟ میر حمایت میرزاده نماینده استان اردبیل در مجلس دهم قبر پدرش میر عزیز میرزاده رو زیارتگاه زائران کرده و میگه با نذورات و هدایای خودشون زمین ساز ساخت این امامزاده شدن. پایگاه جامع امامزادگان و بقای متبرکه ایران وابسته به سازمان اوقاف و امور خیریه آرامگاه میر عزیز میرزاده رو به عنوان آستان مقدس امامزاده سید عزیز علیه السلام ثبت کرده، یعنی امان از فاجعه جهل مقدس. لذا بر اساس یک وظیفه و تکلیفی که احساس کردم
برای ایجاد امید در مردم، برای افزایش مشارکت مردم در انتخابات، حتی برای که مشارکت بیشتر بشه. من نسبت به کسانی که اون زمان کاندیدا شدن اما به هر دلیلی صلاحیت اونا مورد تعدید قرار گرفته بود، من خودم پیگیری کردم که صلاحیت اونها رو در واقع مورد بررسی مجدد قرار بدن، اینها بیان توی عرصه انتخابات. البته خودشون هم در اظهاراتشون میگفتن ما هم بیایم نتیجه انتخابات عوض نخواهد شد، نتیجه انتخابات چون آمار و در واقع سنجش ها نشون میداد که برنده انتخابات کیست، ولی خب حتما به مشارکت بیشتر انتخابات ممکن بود کمک بکنه و من خودم پیگیری کردم. قضیه اون زمان خود آقایون هم شاهدن که از طریق عزیزان شورای نگهبان دنبال کردم. تا حالا براتون سوال پیش اومده که برای زندگی در ایران چی لازمه؟ اول لیسانس شیمی برای در امان ماندن از متانول که اخیراً 200 نفر رو توی کرج با متانول مسموم کردند. دوم لیسانس نرم افزار و شبکه برای وصل شدن به اینترنت. سوم لیسانس تغذیه برای مریض نشدن از اون مزخرفاتی که میدن دستمون. چهارم دانشش کاراته برای دفاع شخصی به خاطر ناامنی ناشی از خفتگیری ها. پنجم لیسانس اقتصاد و رشته های مالی برای از دست نرفتن سرمایه‌مون. ششم لیسانس علوم سیاسی برای فهمیدن نوع کاری که دولت میکنه. هفتم لیسانس تاریخ برای اینکه بدونیم چی بودیم و چی هستیم و چی خواهیم شد. هشتم لیسانس روانشناسی و روابط اجتماعی برای ادامه زندگی به خاطر اینکه شرایط انقدر سخته که مردم ایران اکثرا اعصاب ندارن. و جان کلام این که اگرچه نگفتن به تفکر حکام فعلی بسیار مهمه، ولی مهمتر از اون آری گفتنتون به کدوم تفکر برای فردای ایرانمونه. نگفتن صرف امتداد خط 57. باید امروز نقشه راهمون مشخص باشه، نه به تفکر حاکم و آری به سیستم اداره شورایی و فدرالیسم آیا، و یا آری به توسعه در زیر سایه ایرانی مقتدر. پاینده ایران، جاوید شاه تا ابد و یک روز. بهترین ها رو برای تک تکتون آرزو دارم. روز و روزگارتون خوش.